سلام بچه‌ها، خوبین؟ تو این ویدیو می‌خوایم با هم دیگه یک طناب رو با استفاده از سیمولیشن مدل کنیم. سیمولیشن یعنی شبیه سازی. با استفاده از سیمولیشن باعث میشه که کار ما شبیه به فیزیک واقعی اتفاق بیفته. ما میتونیم مثلا یک طناب رو با استفاده از کرو درست کنیم و بعد با جابجا کردن ورتکساش اون اتفاقی که تو واقعیت میفته وقتی که یک طناب روی زمین پهن میشه اونو در بیاریم، ولی با سیمولیشن میتونیم این کارو طبیعی‌تر، سریع‌تر و پارامتریک‌تر انجام بدیم. به هر حال تو مدل سازی میتونه گاهی اوقات خیلی کاربردی باشه و ما رو از خیلی اضافه کاری و کارهای حالا خردریز نجات بده. فقط قبل از اینکه ویدیو رو نگاه کنید، من یک ویدیو دیگه ساختم راجع به کالیژن که تو قسمت سیمولیشن کاربرد داره، اونو نگاه کنید و ادان اکسترا کروز. البته حالا اکسترا کروزش خیلی مهم نیست، اون کالیژن هم حتما نگاه کنید. خب من همین اول کاری شیفت ای میزنم، داخل صحنه یک دونه پلین اد میکنم. بعد از اون شیفت ای میزنم و میرم یک دونه سیلیندر اد میکنم. سیلیندرم رو میارم بالا، یک مقدار اسکیلش رو کوچیک میکنم، در این راستا در راستای زدا باز زیادش میکنم. حالا من سیلیندرم انتخاب میکنم، شیفت ای توی کرو میرم توی ناتس و از اینجا اسپایرو فیت رو انتخاب میکنم. این واسم یه دونه هلیکس درست میکنه اینجوری که روی این آبجکتی که انتخاب کردم اینو میچسبونه. بعد میتونم بیام مثلا تعداد اسپایرالش رو کم و زیاد کنم، تعداد رزولوشنش رو مثلا باز کم و زیاد کنم، مثلا اینجا میذارم روی 6. از اینجا میتونم رزولوشن یوش رو کم و زیاد کنم، قبلش بول بدید، مثلا میذارم روی 1 سانتی متر. زیاده، بذار یکم کمش کنم، انقدر فکر میکنم که مناسب باشه. میتونم بیام و اینجا رزولوشنش 12 میکنمش 10، چون میخوام سیمولیشن انجام بدیم. سیمولیشن رابطه مستقیمی داره تایمینگش با دنسیتی آبجکتتون. هر چقدر آبجکتتون جزئیاتش بیشتر باشه سیمولیشنش بیشتر طول میکشه. واسه همین من یه آبجکت سبک میخوام. خب میتونید از اینجا یه مقدار این ویو رندومایزش رو بیشتر کنید که این یه مقدار از اون حالت هندسیش خارج بشه، چون میخوایم یه حالت طناب باشه دیگه، و یه مقدار ازش آفستش رو بیشتر کنیم که اینجا نچسبه. به هر حال فقط یه نکته که اگه دقت کنید میبینید که الان اینجا یه مقدار این وقتی اکسترود شده، حالا به هر دلیلی این شکلی شده. من اگه به رزولوشن هم اول از همه زیاد کنم، میتونم این پروفایلش رو یه مقدار کم و زیاد کنم، این میزانش رو فکر کنم رو همین 4 باشه خوبه فعلا. و میام اینجا کلیک میکنم، یعنی آبجکت منه، روش انتخابش میکنم، کنترل ای میزنم و اپلای رو میزنم. یعنی کاملا صاف میشه، چون اپلای میشه ترانسفورمیشنش، بلندر خوب متوجه میشه و میتونه اینو کاملا با حالت کروی شکل در بیاره. اینم پس اگر همچین مشکلی داشتید این رو میزنید. و اما سیمولیشنی که میخوایم انجام بدیم اینو باید تبدیلش کنیم به مش. میتونم برم در حالی که این آبجکتم رو انتخاب دارم، برم توی آبجکت و برم توی کانورت تو و اینجا تبدیلش کنم به مش. میتونم رو راست کلیک کنم و بیام اینو کانورتش کنم به مش، فرقی نمیکنه. این الان دیگه مش هستش. یعنی اگر انتخابش کنم برم توی فیسش، این دیگه فیس و پالیگان داره. تا اینجا ساخت مشای اولیه‌اش بود. حالا بریم سراغ سیمولیشن. من فعلا این سیلیندرم رو از اینجا مخفی میکنم، پلینم رو انتخاب میکنم، میرم توی قسمت فیزیک پراپرتیز و از اینجا کالیژن رو بهش اد میکنم. آپشن دیگه واسه کالیژن عوض نمیکنم، همون کالیژن ساده کفایت میکنه، چون حتی فکر میکنم به سیلیندرم دادم، نه به سیلیندرم ندادم. دقت کنید که حتما این پلینتون انتخاب باشه. الان پلین من به عنوان مانع عمل میکنه چون بهش کالیژن دادم. بعد میام این آبجکتم رو انتخاب میکنم و تب رو میزنم اینم توی اجام و یه مقدار میخوام این رو کم کنم، این اج رو انتخاب میکنم. بعد این اج بعدی که حالت اج در میون باشه، میبینید حالا اگر کنترل شیفت رو نگه دارم و پلاس رو بزنم این میچرخه این شکلی، میبینید این شکلی چرخید. بعد میرم توی سلکت لوپس، اج لوپس و ایکس و دیزالو اجز. یه مقداری این مش هم رو سبکتر میکنم که سیمولیشن هم راحت‌تر اتفاق بیفته. حالا آبجکت مش هم رو انتخاب میکنم که طنابه و بهش کلاف سیمولیشن رو میدم. فقط این نکته رو بگم که من راههای مختلفی رو امتحان کردم و تونستم مثلا کلاف سیمولیشن به این نتیجه برسم. اگر شما راه بهتری میدید لطفا واسم مسیج بزنید و بهم بگید. فعلا من با کلاف این کار رو انجام میدم، روش کلیک میکنم، مودیفایر کلاف اد میشه. این توی مودیفایر میگه اینجا کلاف اد شده. به هر حال من از آپشن های اینجاش استفاده میکنم. اولین کاری که انجام میدیم این اینترنال اسپرینگز چک باکسش رو فعال میکنیم و بعد میایم پایینتر توی این قسمت کالیژن سلف کالیژن رو میزنیم چک باکسش فعال بشه. سلف کالیژن کاری که انجام میده اینه که اگر این چک باکس فعال نباشه، طنابمون که سیمولیت میشه و میاد روی این پلین میشینه تو هم میره، یعنی خودش رو به عنوان حجم شناسایی نمیکنه. این باعث میشه که
چک باکس سلف کالیژن خودش به عنوان کالیژن مشخص میشه و بنداش اینجوری رو هم دیگه میافتن، گیر میکنن، تو هم دیگه نمیرن. این خیلی مهمه. و بعد از اون یک سری از آپشن هست. این آپشن پیش‌فرضش خیلی وقتی که سیمولیشن میکنید میخوره به پلین و پخش و پلا میشه، خیلی حالت اکسپلوژن پیش میاد. من یه مقدار میام اینجا تو این قسمت فیزیکال پراپرتیز ورتکس ماس، یعنی جرم ورتکسش رو از روی 3 کیلوگرم میذارم روی 1 کیلوگرم. و بعد میام تو این قسمت ایر ویسکاسیتی، این میشه چگال بودنش یا سخت تغییر کردنش، نمیدونم چجوری ترجمهش کنم. این رو میام کم میکنم، یعنی روی 1 من اینو میکنم روی نیم میزنم. و بعد توی این قسمت استیفنس اینجا میام این تنشنش یا تنشش رو کم میکنم، من روی 15 میکنمش 5. اینتر میزنم و رو همین آپشن میام این رو پلی میکنم. این سیمولیشن من انجام شد. هر وقت که دلتون خواست میتونید این دکمه رو بزنید که متوقف بشه. فقط این مقدار ممکنه دیر عمل کنه چون سیمولیشن زیاد منابع سیستم رو اشغال میکنه. و الان به عنوان مثال میخوام که اینو درستش کنم، اینو انتخابش میکنم، میرم توی این قسمت مودیفایرها، این رو اپلای میکنم. این الان تبدیل شد دیگه به مش. اگر این کارو انجام ندید بیاین تو فرم‌های دیگه یا کنترل زد بزنید، این دوباره برمیگرده به یه حالت عجیب غریبی. حتما باید اینو اپلای کنید. الان مشه و این شکلی شده. اگر میخواین از این حالت شلوغ پلوغی که این شکلی پیش اومده خلاص بشید، میتونید تب بزنید بیاید توی ورتکس ها، ای بزنید که همه ورتکس ها سلکت بشن، راست کلیک کنید و بیاین اینجا اسموث ورتیسز رو انتخاب کنید. از روی این قسمت اسموثینگ اینو تبدیلش کنید به یک مقدار، میبینید این اسموث میکنه تنابتون رو و شکل بهتری به وجود میاد. از اینجا ریپیتش رو میتونید بیشتر کنید. فقط دقت کنید هر چقدر که این کارو انجام بدید این تنابتون باریکتر میشه، ضخامتش میبینید اسموث‌تر میشه ولی باریکتر میشه. واسه همین یک مقداری باید ضخامتتون رو بیشتر بگیرید. من بهتون پیشنهاد میکنم حداقل مثلا تقریبا 1.5 برابر بگیرید که وقتی که سیمولیشن رو انجام دادید مجبور میشید که احتمالاً یه مقداری اسموثش کنید که این حالت کرو به وجود بیاد. به هر حال من انقدر اینو اسموث میکنم و بعد یه سری جا ممکنه به خاطر اینکه این اسموث کردیم مثلا مثل اینجا میبینید یه مقداری اومده بالاتر از اون حالت سیمولیشن واقعیش خارج شده، میتونیم دستی یه مقداری جی بزنیم و اینا رو این شکلی بیاریم پایین تر که اون شکل رو ایجاد کنیم. این مطمئنا سناریو به سناریو فرق میکنه. مثلا من الان میخواستم واقعا آبجکتم خیلی پخش و پلا نشه، دقیقا مثل طناب سنگین بیفته و حلقه‌های مختلف. بسته به سیستمتون هم هست، من خیلی نمیتونم مانور بدم. اینو دیدم که یک دونه آبجکت سیلیندریکال گذاشته بودن شبیه به آونگ، یه مقدار این شکلی میچرخید و بعد طناب رو به صورت سیمولیشن کرده بود که از بالا بیاد پایین و این به عنوان کالیژن عمل میکرد. این سیلیندری که انیمیت شده بود و باعث میشد این طناب برخورد کنه و یک شکل ویوینس یا موجدار خیلی قشنگی بگیره. میگم باید سیستمتون خوب باشه، با پردازنده و گرافیک من یه مقداری سخت میشه، ولی تو اکثر کارهای پیش پا افتاده این شکلی همین سیستم هم کفایت میکنه، میتونیم کار انجام بدیم. فقط تنها آپشنش اینه که داخل آپشن کلاف حتما با قسمت جرم و اون قسمت هوا بازی کنید و اون شکلی که میخواین رو به وجود بیارید. مطمئنا خیلی میتونه توی مدل سازیتون کاربردی باشه. فقط اینو بگم که این آپشناشون اول ممکنه سخت باشه ولی یه مقدار که کار کنید دستتون میاد که با توجه به اون سناریویی که دارید چه آپشنی بذارید که بهتر اتفاق بیفته سیمولیشنتون. به هر حال مرسی از اینکه ویدیو رو تماشا کردید. طبق معمول همیشه لایک، فالو، سابسکرایب فراموش نشه. منو به دوستاتون معرفی کنید. مرسی. فعلا.